کسی یک روز رمضان به سبب به عذر اگر خورد یک روز، وای به حال کسانی که تا امروز روزه نداشتیند، وای به حال پهلوانانی که رمضان مبارک می‌دارند و پروا ندارند که این ماه چی ماه است. غفلت اونها را فرا گرفته است. دلهاشان زنگ زده است، در او دل نور ایمان نیست، در آن دل صحبت خدا و رسول تأثیر ندارد، در آن دل امید به مغفرت و به پیشگاه خدا رسیدن نیست. به سبب روزشان میخورند، پروا ندارند. رسول اکرم چه گفتند؟ روز پشیمان شوند و بازگشتی به سوی خدا کنند. روز بعد از منصب رفتن، بعد از اینکه ایام جوانیشان سپری شد و به 70 و 80 رسیدن، ترس مرگ، ترس خدا، ترس داخل قبر براشان پیدا شد. یکی او زنگ دلهاشان تازه شد، یک نور از نور ایمان در قلبشان روشنایی داد. یکی واهمه زیرشان که کی مردن هست، پیشگاه خدا رفتن هست، جواب دادن هست. یک تکان میخورن و بیدار میشوند از خواب، ثانی روزه قضایی گیری رو سر میکنن، قضایی میدارن. حضرت چه گفتن؟ اگر تمام عمرشان روزه قضایی دارند، ثواب یک روز رمضان هم گرفته نمیتونند. آره فرض از گردنش ساقط میشه اگر قضایی دارند، اما ثواب یک روز رمضان که خداوند گفته است الصوم لی و انا اجزی به، من پاداش میدم، این ثواب به دست گرفته، به دست آورده نمیتونند. نه بچه های عزیز، به پاکی روزه دارید.